سلام به روی ماهتون. نگار هستم. به کانال مکرون بافی من خوش اومدین. توی این ویدیو میخوام امروز بهتون این گل بابونه زیبا رو آموزش بدم. تا آخر این ویدیو با من همراه باشید. این گل بابونه 8 گلبرگ داره و یه تاج وسط. برای هر گلبرگش 3 رشته نخ 30 سانتی و برای تاج وسطش هم 8 رشته نخ 30 سانتی لازم داریم. من از نخ تک سوزنه استفاده میکنم. شما اگه خواستین از نخهای ضخیم‌تر استفاده کنید متراژتون نختون باید بیشتر باشه. از گلبرگش شروع میکنم. برای بافت گلبرگش 3 رشته نخ داشتیم. یکیش رو روی تخته فیکس میکنیم. وسط تا میکنم. روی تخته فیکسش میکنم. اون 2 تا رشته نخ بعدی رو به صورت 2 طرفه روش سر میندازم. امتداد نخ ثابتمو میارم و از کنار بقیه نخ‌ها رو گره مدادی میزنم بهش. دو تا نخمون رو به هم وصلش میکنم. حالا 3 تا رشته نخ هر سمت داریم و شروع میکنیم به صورت ضربدری چپ و راستی بافت مدادی میزنیم، گره مدادی میزنیم، میایم تا وسط. برای هر گلبرگ 5 رج بافت مدادی میزنیم و رج پنجم که رج آخره 2 تا رشته نخ وسط رو دیگه به هم وصل نمی کنیم، همینجوری رها می کنیم و تمام. این اولین گلبرگمون. از این گلبرگ 8 و من 8 تاشو آماده کردم. حالا میخوام تاج وسطش رو ببافم. برای تاج وسطش هم 8 رشته نخ 30 سانتی داشتیم که یکی از نخ‌ها رو بر میدارم، روی تخته فیکسش میکنم، 3 تا رشته نخ دیگه روش سر میندازم، برش میدارم، کاملا میارم وسط و یه حلقه ایجاد میکنم. این 2 تا رشته نخ
که نخ اولمون بود بقیه رو روش سر انداختیم هم گره مدادی میزنم، به وسیله گره مدادی به هم وصلش میکنم. یه حلقه ایجاد شد. الان من 4 رشته نخو سر انداختم. حالا میخوام به صورت گرد بافی کنم، به صورت یه نخ ثابت فرمی دارم. نخ ثابتمو وسط از سر نخ وسط، همون وسط حلقه‌ای که درست کردیم، با سوزن نگهش میدارم که تکون نخوره. این نخ میشه نخ راهنمام، نخ ثابتم. بقیه نخ‌ها رو به ترتیب روش گره مدادی میزنم. این نخ راهنما توی متراژان نیست. این نخ راهنما رو من سوا از خود دوکی مستقیم استفاده میکنم که هر چقدر که لازم بود دیگه استفاده بشه، کوتاه و بلند، کم و زیاد نشه. اینا رو دونه به دونه روش گره مدادی میزنم. یک ردیف کامل گره مدادی میزنم. کامل بکشید که کنار هم قرار بگیرد. و آخری این یک ردیف کامل ما گره زدیم. حالا ردیف دومو که میخوام ببافم، هر یه دونه ای که میبافم یه دونه وسطش اضافه میکنم. الان میخوام بافت اولو بزنم. بافت اولو میزنم و یکی دیگه بهش اضافه میکنم. روی نخ ثابتم از زیر سر میندازم، میارم کنار، کاریش دیگه ندارم، کناریشو میبافم. حالا بعدی رو میبافم. و یه دونه دیگه سر میندازم. و آخری رو سر میندازم. و دوتای آخر رو میبافم. این که داره بافتمون جمع میشه هیچ اشکالی نداره، چون ما میخوایم واقعا بافتمون جمع بشه و حالت کروی و گود به خودش بگیره. به خاطر همین ما میخوایم که کامل این اصلا جمع بشه. حالا یه ردیف دیگه باز من
بدون اینکه نخی اضافه کنم 1 رج دیگه میبافم. و آخر کاملا نخو میکشم که کنار هم چفت بشن. برش میگردونم و کامل به عقب هلش میدم و یه حالت کروی شکل پیدا میکنه. نخ راهنمامون رو که اضافه کرده بودیم یه مقداری تقریبا یه 20 سانت 30 سانت ازش رو برمیداریم دیگه، باهاش کار نداریم. ما با این نخ در آخر بافت باهاش کار داریم، بهش نیاز داریم. حالا میخوام گلبرگ‌ها رو 8 تا گلبرگی که بافتم و بهش اضافه کنم. گلبرگ‌ها رو ادامه نخاشو قیچی نکنید. این تاج گلی که بافتیم و دوباره به پشت برش گردونید و بعد دو تا نخا رو بیارید کنار هم. یکی از گلبرگاتون رو بردارید از پشت بذارید وسط دو تا نخ زردی که برای تاج وسط بود، بذارید وسط، نگهش دارید با یه سوزن که تکون نخوره. این 2 تا نخو، این نخای وسط گلبرگ رو میارین وسط و با این 2 تا نخ گره مربعی میزنید. کامل نخا رو توی دستتون نگه دارید و با این 2 تا نخ زرد گره مربعی بزنید. کامل بیارید تا انتهای گلبرگ و کامل سفت سفت بکشید و محکمش کنید. کامل سفت. وقتی که این گره مربعی رو زدید، حالا دونه دونه نخای سفید رو بکشید تا کامل بیان داخل و کامل به اون تاج وسط وصل بشه. کامل بکشید سفت به این شکل. این اولین گلبرگمون که به تاج وسط وصلش کردیم. بقیه 8 تا هفته دیگر هم همینطوری کنار همین این اضافه میکنیم. 2 تا رشته نخ پهلو رو بر میدارم. من بعدی رو میزنم که
کامل متوجه شین. گلبرگو از پشت روی تخت کنار همدیگه نگهش میدارم و یه گره مربعی میزنم روی ادامه نخهای گلبرگ کامل تا انتها میارمش. اینم هست گلبرگ دوم. بقیه گلبرگ ها رو به همین شکل بهش اضافه میکنید. خب به این شکل تا این مرحله ما گلبرگا رو بهش وصل کردیم. کامل کنار هم دیگه نگهش دارید. هر کجا که احساس کردید شله دوباره برش گردونین عقب به پشت و سفتش کنید. حالا میخوام از پشت این کاسه رو جمعش کنم. اون نخ اضافه که نخ راهنمای اولمون بود و پیدا میکنم، میذارمش کنار. تمام نخهای زرد رو با نخهای سفید رو از هم جدا میکنم. نخهای سفید رو میارم وسط، نخهای گلبرگا رو و نخهای زرد رو ازش جدا میکنم. کامل نخهای سفید رو میارم وسط. اینجا من نخهای وسط رو یک مقدار کوتاه میکنم نه کامل از ته، فقط اضافه های سرشو میگیرم و اضافه ها رو داخل کاسه هدایتش میکنم، میبرمش وسط کاسه. اینجا من نگهش میدارم با سوزن. حالا شروع میکنم با همون نخ راهنمایی که اول بافتیم تمام نخهای زرد رو به ترتیب بهش گره مدادی میزنم، میام وسط.
دونه به دونه گره مدادی میزنم. کامل بکشید که صفر بشه. خب ما یک دور کامل گره مدادی زدیم و تمام اون اضافه های دنباله های نخود داخل نگه داشتیم. من میخوام یک دور دیگه هم ادامه بدم و اینو کامل به داخل جمعش کنم. به این شکل تمام اضافه های نخو به داخل هلش دادم. این از گلمون آماده است. تمام نخها رو جمع میکنم میارم وسط و با همین اضافه نخ دورش میپیچونم از انتها. گلبرگش رو آماده میکنم، درست میکنم، مرتب بهش شکل دلخواهمو میدم. این از گله. از این آموزش لذت برده باشید، مفید بوده باشه. تا یه آموزش دیگه، روزگارتون خوش، به امید دیدار.